گاز گرفتن در اوایل کودکی بسیار رایجه. اگر کودک نوپایی دارید که گاز میگیره، به این معنی نیست که شما پدر و مادر بدی هستید یا فرزند بدی دارید که میخواد به دیگران آسیب برسونه. نکته مهم واکنشی است که والدین در این مواقع از خودشون نشون میدن. اگر سریع و به روش درست پاسخ بدید، در واقع میتونید گاز گرفتن کودک رو متوقف کنید. بنابراین در این ویدیو میخوایم به اون چه که باید انجام بدید تا گاز گرفتن کودک رو کاهش بدیم بپردازیم. شیرخواران و کودکان نوپا به دلایل مختلفی مثل دندون درآوردن یا کشف اسباب بازی یا شیئی جدید با دهان خودشون اشیا رو گاز میگیرن یا به عبارتی بررسی میکنن. علاوه بر این، وقتی کودک شروع به درک علت و معلولی میکنه، ممکنه فردی رو که در ارتباط با اون گاز بگیره تا ببینه اون فرد چه واکنشی نشون میده. گاز گرفتن همچنین میتونه به علت استرس ناشی از شلوغی و سر صدا، گرسنگی، خواب آلودگی، جلب توجه کودک یا بیان احساساتش باشه. ناامیدی، عصبانیت و ترس احساساتی هستن که کودک نوپا نمیتونه با برقراری ارتباط کلامی اونا رو بیان کنه. بنابراین اگه نتونه با کلمات مورد نیاز احساسش رو بیان کنه، ممکنه با گاز گرفتن سعی به بیان این جملات داشته باشه: به من توجه کن یا من اینو دوست ندارم. با تشخیص و از بین بردن این علل تا حدود زیادی این رفتار کودک رو اصلاح کنید. گاز گرفتن در پسران کمی شایع‌تره و معمولاً بین 1 سالگی تا 2 سالگی اتفاق میفته. با بهتر شدن مهارت‌های زبانی و توانایی حرف زدن، گاز گرفتن کمتر دیده میشه. چطور میتونیم گاز گرفتن کودک رو متوقف کنیم؟ با دیدن گاز گرفتن کودک به سرعت جلو برید، ولی در عین حال آرامشتون رو حفظ کنید. فقط تو چشمای کودکتون نگاه کنید، ولی هرگز بالای سرش نایستید و انگشتتون رو با عصبانیت به سمتش نشونه نگیرید یا فریاد نزنید. الان زمان مناسبی برای صحبت کردن با فرزندتون نیست. بعد توجهتون رو به سمت فردی معطوف کنید که کودک اونو گاز گرفته، مخصوصا اگر اون فرد هم خردساله. سعی کنید اونو آرومش کنید و بهش توجه نشون بدید. مثلا میتونید دلداریش بدید یا جای گاز گرفتگی رو با آب و صابون بشورید. این کار شما به طور مؤثر توجه کودکتون رو از رفتارش دور میکنه و با ابراز همدردی و درگیر شدن با کودکی که گاز گرفته شده، این پیام واضح رو به کودکتون میدید که قرار نیست توجه شما رو دریافت کنه. اثرات گاز گرفتن رو برای کودکتون توضیح بدید. وقتی کودک نوپا کسی رو گاز میگیره، در وضعیت احساسی بالایی قرار داره و نمیتونه در همون لحظه مهارت جدیدی رو یاد بگیره. بسته به احساسات کودک، بعد از 30 دقیقه یا حتی فردای اون روز برای کودک روشن کنید که گاز گرفتن کار اشتباهیه و در عوض چه کاری باید انجام بده. با صدای آروم بهش بگید میدونید تو اون لحظه عصبانی بوده، چون فرد دیگه اسباب بازیش رو بدون اجازه برداشته بود. عصبانی شدن اشکالی نداره، ولی گاز گرفتن کار اشتباهیه، چون شخصی که گاز گرفته شده ناراحت شده و گریه کرده. بهش بگید گاز گرفتن درد داره. اغلب کودکان نوپا متوجه درد نمیشن. با این روش میفهمی که گاز گرفتن باعث درد و ناراحتی افراد میشه. بیان این احساسات باعث میشه تا کودکتون یاد بگیره که احساساتش رو کنترل کنه و در آینده اونها رو مدیریت کنه. در این حال متوجه میشه که شما در کنارش هستید و باهاش ارتباط برقرار میکنید. تا وقتی که کودک شما به اندازه کافی بزرگ نشده، از توضیحات طولانی خودداری کنید یا اونا رو محدود کنید، چون کودک از صحبت زیاد گیج میشه. گزینه‌های جایگزین رو به کودک ارائه بدید. به کودکتون یاد بدید به جای گاز گرفتن از کلمات جایگزین استفاده کنه. بهش بگید وقتی داری با بچه‌های دیگه بازی می‌کنی و اونا میخوان اسباب بازیت رو بردارن، به جای اینکه عصبانی بشی میتونی بگی نه، صبر کن، این مال منه. من هنوز دارم با این اسباب بازی میکنم. یا نوبت منه. وقتی کارم تموم شد اسباب بازی رو بهت میدم. اگر بچه‌های دیگه به حرفت گوش ندن، اون وقت میتونی بیای و به بزرگترها بگی. بعد من میام و بهتون کمک میکنم. شما میتونید این کلمات جایگزین رو با بازی به کودکتون در فرصت‌های دیگه آموزش بدید تا کم کم مهارت‌های لازم رو به دست بیاره. هرگز برای تنبیه کودک اون گاز نگیرید. بعضی از افراد فکر میکنن که گاز گرفتن کودک آموزنده است. باید گاز گرفته بشه تا بفهمه درد داره. گاز گرفتن کودک مثل تنبیه بدنی رفتاری آزاردهنده است و ممکنه کودک یاد بگیره تا زمانی که شما حضور دارید اون رفتار رو انجام نده. ولی اینکه چرا نباید گاز بگیره یا چه رفتار دیگه‌ای رو به جاش انجام بده در اون درونی نمیشه. در نتیجه اغلب باعث رفتار گاز گرفتن در زمانی میشه که شما حضور ندارید. همچنین این پیام رو به فرزندتون میده که خشونت روش قابل قبولی برای پاسخ به مشکلاته. گاز گرفتن رو کاری بامزه تلقی نکنید. زمانی که کودکتون کسی رو گاز میگیره، حتی در سنین پایین، اونو کاری بامزه تلقی نکنید و بهش توجه مثبت نشون ندید. اگر بهش بخندید، فکر میکنه کار درستی انجام داده که مورد تایید دیگرانه. بدون تعارف از دیگران بخواید که بازیایی مثل گذاشتن جای ساعت با گاز گرفتن رو روی دست کودکتون انجام ندن.